بعضی موقع ها خانوم ها میان میگن که در رسیدن به ارگاسم کلا مشکل دارم. خب این هم غیر معمول نیست که یک زن یا اصلا هرگز در طول فعالیت جنسی خودش در واقع ارگاسم رو تجربه نکرده باشه و یا کاملا عادی هستش که یک زن بعد از دوره از تجربه ارگاسم بعد از مدتی رابطه جنسیش براش لذت بخش نباشه. اگر که تا الان به ارگاسم نرسیدید، خب این نگرانی نداره. بهتون گفتم همون حس رضایتی که در واقع شما از رابطه جنسی دارید ممکنه برای شما کافی باشه، ولی باید بدونید رسیدن به ارگاسم از طریق فعالیت جنسی در واقع یک مهارتی هستش که باید آموخته بشه. باید زن و مرد یا دو نفر کاپلی که با هم هستن، دو نفر شریکی که با هم، حالا بخوام اینجوری بگم، هستن، باید اون رو یاد بگیرن. و گاهی وقتها یک نکته خیلی مهم در خود ارضایی خیلی به زنها کمک میکنه که در واقع بتونن بدن خودشون رو بشناسن. اگر در واقع نرسیدن به نگران این هستید که به ارگاسم نمیرسید، ممکنه که یک مقداری خود تحریکی رو اگر امتحان کنید برای شما بد نباشه. یعنی چی؟ یعنی یاد میگیرید که اندام تناسلی شما، ناحیه حساس بدن شما کدوم ناحیه هستش، چه حس خوبی رو به شما میده و چه لذتی از اون میبرید. و وقتی که اون رو یاد گرفتید که چطور خودتون رو راضی کنید، چطور در واقع خودتون رو به ارگاسم برسونید، میتونید اون دانشی رو که کسب کردید، بخوایم اینجوری بگیم، اون درکی که از ارگاسم خودتون رو در واقع کسب کردید رو با پارتنر خودتون، با همسر خودتون، با شریک جنسی و زندگی خودتون در واقع به اشتراک بذارید. خود ارضایی همونطور که من بارها گفتم کاملا یک رفتار جنسی طبیعی و سالم هستش. خب به هر حال دیدگاه‌های جامعه در مورد خود ارضایی میتونیم بگیم که در طول سالها تغییرات خیلی زیادی کرده و در واقع به عنوان یک بخشی از سبک زندگی جنسی سالم دیگه شناخته میشه. در واقع اون تابوها و احساس شرمی که در مورد خود ارضایی بوده نسبت به گذشته کمتر شده. به همین دلیل برای خانم ها بد نیست که در واقع از طریق خود ارضایی بتونن نقاط حساس بدن خودشون رو بشناسن. در خود ارضایی هم گاهی وقتا ما ببینیم که زنها دوست دارن حالا مثلا از وسایل مختلفی برای تجربه جنسی خودشون خود ارضایی مثل اسباب بازی های جنسی استفاده کنن. هر کسی روش و سبک متفاوت خودش رو و خاص خودش رو داره. اندام تناسلی هر کسی، نقاط حساس هر فردی به روش های مختلفی در واقع به پاسخ جنسی مختلفی جواب میده. پس اگر یک روش رو امتحان میکنید یا مثلا دوست شما، خواهر شما یک روش رو امتحان میکنه و میگه من با این روش مثلا به اوج لذت میرسم و شما میرید اون روش رو امتحان میکنید و میبینید نه، نگران نباشید. این تنها به دلیل تفاوت در پاسخدهی و یا تفاوت بدن شما هستش. موضوع مهم اینه که بدن خودتون رو بشناسید. در واقع یافتن اون چیزی که شما رو خوشحال میکنه، شما رو ارضا و ارگاسم میکنه، خاص و منحصر به فرد میتونه باشه. خب حالا ببینیم که چه عواملی بر ارگاسم میتونه در واقع تأثیر بذاره. مثلا مشکلی رسیدن به ارگاسم، میخوایم بگیم یا مثلا آن ارگاسمی، زمانی که قبلا ارگاسم رو داشتید و الان مثلا برای یک دوره هستش که احساس میکنید توی رابطه جنسی، زمانهایی که رابطه جنسی رو برقرار میکنید اون ارگاسم رو نمیتونید تجربه کنید. در واقع چه دلایلی میتونه باشه؟ خب من از این دلایلی که بهتون میگم در خودتون اینها رو الان یک کنکاش کنید. ببینید آیا مثلا این مشکلات رو دارید؟
اگر دارید پس سعی در برطرف کردن اونها کنید. مثلا چیا؟ مثلا تغییرات هورمونی. معمولا خانم هایی که تازه زایمان کردن به دلیل اینکه تغییرات هورمونی در اونها رخ میده ممکنه که بیمیلی جنسی اولا و دوم اینکه آنورگاسمی رو تجربه کنن و بعد از مدتی که در واقع به دلیل اینکه دوران شیردهی هستن و پرولاکتین در واقع در بدن اونها، در هورمون پرولاکتین خیلی زیاد هستش، باعث بیمیلی و باعث میشه که رسیدن به ارگاسم یکم سخت‌تر بشه. پس یک دوره زمان به خودتون بگید اگر در دوره بعد از زایمان هستید. و خانم هایی که در دوره یائسگی هستن هم ممکنه که یا دارن اون دوره یائسگی رو طی میکنن یا بعد از یائسگی هستن، ممکنه که آن ارگاسمی رو در واقع باز هم به دلیل تغییرات هورمونی تجربه کنن. انواع بیماری ها، چه روانشناختی و چه بیماری های جسمانی میتونه روی ارگاسم و به در واقع برانگیخته شدن شما در واقع منجر نشه، یعنی اثر بذاره روی برانگیختگی شما. و نکته دیگه این که گاهی وقتی خانوم ها توی رابطه هستن که درد رو حین رابطه جنسی، یعنی مقاربت دردناک رو تجربه میکنن، به مرور زمان باعث میشه که از رابطه جنسی لذت نبرن و در واقع اون ارگاسمی رو که قبلا تجربه میکردن رو تجربه نکنن. گاهی وقتا همونطور که همیشه میگم ممکنه که تحریکات به اندازه کافی صورت نگیره. وقتی که توی یک رابطه جنسی معاشقه به اندازه کافی صورت نمیگیره، علل خصوص خانم هایی که تجربه ارگاسمشون از طریق تحریک کلیتوریس و یا در واقع فورپلی هستش، رسیدن به ارگاسم براشون سخت میشه اگر تحریکات نباشه. داروهای ضد افسردگی و انواع داروهای روانپزشکی، روانشناختی میتونه روی تجربه ارگاسم شما تاثیر بذاره. نگرانی یا اضطراب از خود رابطه جنسی میتونه روی ارگاسم، وقتی که شما همش دغدغه و ترس رو دارید در حین رابطه جنسی که الان به ارگاسم نمیرسم، من به ارگاسم نمیرسم، چیکار کنم به ارگاسم. وقتی توی حین رابطه جنسی این در واقع تفکرات رو دارید، خب مسلماً این نگرانی و اضطراب باعث میشه که شما ارگاسم رو تجربه نکنید. گاهی وقتها هم خانم هایی که از مواد مخدر و یا مشروبات الکلی در واقع استفاده میکنن، اینها هم ممکنه که به مرور زمان دچار آن ارگاسمی بشن. پس این هم میتونه تاثیر داشته باشه. خشکی واژن در خانم ها میتونه روی ارگاسمشون تاثیر بذاره که خشکی واژن خودش اون دلایل متفاوتی باز داره. و گاهی وقتها یک نکته خیلی مهمی که معمولا توی آنورگاسمی هستش، درگیری ها و دلخوری هایی هستش که بین زوجین هستش. در واقع اون رابطه معیوبی که بین زوجین هستش باعث میشه که فرد تجربه ارگاسم در واقع خوبی نداشته باشه.